خوش آمدید به اولین ویدیوی چنل ما. بچه ما داخل این ویدیو آمادیم آموزش این که چطوری فرم شویی رو واسه شما بسازیم. بچه دو نوع فرم شویی هستی که بخوایم بسازیم. من نوع اولش داخل ویدیو میگم، نوع بعدش داخل ویدیو دیگه. و بچه رسیم من اول ویدیو چیزی بهتون میگم. بچه واسه این که مثلا اما میبینید این چیز دایره من میخوام واسطش به علاوه باشه، گزینش واسه من نیست. نگاه کنید، گزینش واسه من نیست. هر کی میتونه بگید برای چه واسه من نیسته. خب حالا بریم آموزش این که چجوری فرم شویی واسه شما بسازیم. باشه من یه ورلد یه مپ دیگه ساختم واسهتون خالی باشه و تا قشنگ یاد بگیرید چجوری بسازیمش. بچه اول ما به سند نیاز داریم، هر چقدر خواستیم میذاریم. بچه حالا من بهتون میگم 7 عدد بذاریم، چون حالا ویدیو بهتون میگم 2 3 4 5 6 7 تا اینطوری و اینجاشو نمیذاریم. شما میذاریم اینطوری 1 2 3 4 5 6 7 دوباره اینطوری 1 2 3 4 5 6 7. بچه این ردیفش رو نمیذاریم. باشه این ردیفش رو بهش نگاه نداریم. ما که این کاری کردیم حالا نیاز به پله داریم. پله رو من از این رنگ برای شما برمیدارم که قشنگ بفهمید ببینید چطوری درست میشه. بچه دونه آخرش رو نمیذاریم، اینطوری میذاریم. حالا میام واسه چی باید این رو اینجوری و اینجوری بذاریم. به این شکل این رو همینطوری میذاریم، این هم اینطوری. و بچه باید به این شکل در بیاره. و بچه هایتون باشه اینها رو به اینطوری بزنیم که اینجا میخوام آب بزنه آب نریزه. و حالا ما یه لاکت آب برمیداریم. بچه لاکت آب با لاکت آب دقیقا میذاریم پله که به این شکل در بیاریم. و حالا یک عدد بلوک برمیداریم. حالا من بلوک مثلا اینطوری برمیدارم که شما قشنگ یاد بگیرید. مثلا من یه بلوک رنگی براتون مالم که قشنگ ببینید. یه عدد بلوک بزنیم روی اینا، روی پله. فقط یک عدد اینطوری میذاریم رو هر کنون یک عدد بلوک بزنیم اینطوری میذاریم. بچه ما با یه رنگ میذارم چون هم داخل ویدیو قشنگ ببینیم. خب بچه به این شکل در میاره. این نکنیم بچه دقیقا باید ما اینجا پله گذاشتیم، داخل رو پله آب ریختیم و جلوشون سنگ گذاشتیم و این بلوک هم بذاریم بهشون. خب وقتی که گذاشتیم ما پیستون برمیداریم. پیستون که برداشتیم روی این پله ها پیستون میذاریم. روی این پله ها پیستون میذاریم. وقتی که روی پله پیستون گذاشتیم یعنی به این شکل، یعنی پیستون روشون به داخل باشه، یعنی به داخل فرم باشه و روشون به بیرون نباشه، به اون طرف نباشه، به داخل فرم باشه. اما یک عدد بلوک نکنیم بچه من رو با این بلوک ها میزنم که قشنگ یاد بگیرید. نه بلوک نکنیم بچه ها بزنیم بلوک میذاریم میاریم بالا. خب بعد اینو قشنگ این کاری میکنیم تا اینجا میاریمش. حالا تا اینجا. حالا برای بقیه هم اینطوریه. بچه من باید میگه از گل استفاده کنیم برای این بلوک ها که من میذارم، چون بعدش که میخوام اینا رو بکنیم راحت تر کنده بشن. خب حالا ما میریم ابزرور برمیداریم. ابزرور رو میذاریم واسه این میگم ابزرور رو بذاریم که روشون به اون طرف باشه. و ما الان
بعد بلوکا رو بکنه. به خاطر میگن گل بذاریم که راحت‌تر کنده بشن. خب اینو بکنیم. بچه واسه این که همین این به علاوه وسط صفحه بیه، من نمیخوام دایره باشه، میخوام به علاوه باشه. هر کی میتونه داخل کامنت من بگه. بچه میتونه ابزرور هم 2 تا بذارین، مثلا فقط مثلا این 2 تا باشه. من بهتون ترجیح میدم همشون رو بذارین. اگه ما بچه نخواستیم خب ما به این شکل میسازیم اینجا رو. و ما پشت من با همین بلوک باید انجام که قشنگ بفهمید. ما پشت این پیستونا یک عدد بلوک میذاریم، پشت همشون یک عدد بلوک میذاریم، پشت این هم همینطور. اینا بچه من با این بلوک میذاریم که قشنگ بفهمید مثلا کجا باید بذاریم. خب حالا روی اون بلوکا ردستون میذاریم. ردستون میذاریم که به این شکل در بیاد. و ما حالا شوگر کن در میداریم، یا همون شوگر میکنیم. بچه من با خاطر همین بهتون گفتم 7 بلاک بیشتر نباشه، چون لاکیت آتا میدین قشنگ اینجوری صاف در بیاد. و وقتی اینطوری شد ما اینها رو میکنیم و من روزش کنم تا قشنگ دیده بشه. خب میکنیم. حالا ما هاپر بر میداریم و هاپر میذاریم اینجا. و هاپر گذاشتیم اینجا رو میکنیم. بچه من باشید بهتون تزیین نمیگن چجوری تزیینش کنیم. اینا این خیلی نمیتون بزنید بعد آخر ویدیو بهتون میگم. وقتی الان ما زیر هاپرا میکنیم، یعنی به این شکل در بیاد. هاپرا به این شکل در بیاد. من بخاطر میگه 7 بلاک کنیم که هاپرا آبا قشنگ در یک سطح بیان. با هاپرا زیر آبا قرار میدن، در سطح آخر آبا قرار میدن و حالا زیر آبا چسب بزنیم. که به این شکل در بیاد. حالا شما میتونید دوباره حالا من زمینم صافه اینطوریه، شما میتونید دوباره هاپر اینجا بزنید. میتونید دوباره اگه مثلا چستتون پر شد میخواستین همونجا باشه، میتونید دوباره هاپر بزنید که مثلا همش میکنه. میتونید هاپر بزنید که وقتی میان بریزن داخل این چست، مثلا نکنیم بچه ما الان تو این چست شوگر میذاریم که مثلا این بعدش بره مثلا این چست پر شد که مثلا دیگه هی نمیشه کنیم پر شده یا نه، اینجوری بهتره. خب حالا ما این کار ببینیم جواب میدن یا نه. میدیم بله جواب میدن. و حالا اینو ببینید که جواب میدن. الان میبینین اومدن اینجا، الان میبینین شوگر بود اینجا، میبینین کار میکنه. برای هر کدومشون امتحان کنیم ببینیم جواب میدن یا نه. اینم جواب داد. حالا میبینین شوگر کرده اینجا. برای اینم نکنیم میبینین شوگر کرده اینجا. اینو نکنیم توی چست میان باشه. حالا برای تزیینی هم باشه الان ما حالا هر بولی که خواستیم انجام بده.
اگه تو سروایل هستی که هر چه خواستی میتونه انجام بده. هر چی هم هر کدوم داشتی خودتون خواستی رو داشتی انجام میتونه داخل سروایل بقایی اینطور. ولی ما داخل کریتیو مثلا با این خب بچه من ترجیح میدم گیلاس هم بذاریم این همون شیشه که قشنگتر مثلا بشه فرمتون. بچه تو اینجا با میاریم. خب تو اینجا حالا تزیین هر کدوم هرچی خواستین خودتون میتونید تزیینش کنید. من حالا بهتون میگم اگه خواستین اینطوری تزیین کنید. اگه خواستین بسین داشته باشه. حالا بچه این زیرشون هم بکنین. اگه خواستین شیشه بذارین که قشنگ‌تر بشه. این شیشه جلو دیده نشه. حالا اینجوری اینطوری. حالا سخت باشن بچه بهتون میگم. حالا اینجا میتونید این کاری کنین بچه. تا اینجا میاریم مثلا یک عدد پشت اینا. یعنی پشت این آجره که پشت پیسنات رو ردستون گذاشت. یعنی اینا ما ردستون کنیم این. یعنی یه عدد پشت اینا باشه. مثلا اینطوری نگاه کنین. یک عدد پشت اینا نگاه کنین. اینطوریه. یعنی پشت اینا باشه. یه عدد بلوک پشت اینا باشه. این اگه خواستین شیشه بذاریم میگم اگه خواستین تزیینش کنید همین اون دورشه بپوشونین تزیینش کنید اینا یک عدد دورشه بپوشونین. یعنی یک عدد پشتش بپوشونین که مثلا اگه خواستین بگیم نپوشونین مثلا یک عدد پشت اون نپوشونین اشکالی نداره. خب حالا ما اینجا اینطوری تزیین کنیم. حالا اینطوری هم قشنگه. مثلا اینجا شو این سنگا کنین. سنگ چی اینا کنین و داخلش گلاس همون شیشه بذاریم. خب اینطوری که به این شکل در میاد. بخاطر چه خواستیم درش هم بذارین درش هم میتونه همینجا اینطوری درشو بذارین یا مثلا تزیینی تر. من بهتون تزیینیشو میگم. انا اینو چی کنم انا تزیینیشو بهتون میگم. حالا باشه اینجاشو بولش کنیم. اما تزیینی سخت باشه میتونید چه با شیشه اینا هر چی خواستین بگم. من تقریبا با شیشه بگم بهتون. حالا واسه ورودیش من کلاش بهشون بهتون تزیینشو بگم. اینجوری سقف شیشه میذاریم و اینجا رو من حواسم یادم داره شیشه بذارم. و بچه حتما ساب یادتون نره این ویدیو لایکاش به 10 تا برسن نوع دومش هم براتون میذارم که نوع دومش هم خواستی میتونم بزنم اون بیشتر میتونه شوگر بده از این. لایکا به 10 تا برسن بخاطر همین من اینو اول گذاشتم که اینو چی کنه بعدش اونو بذارم. و لایکا به 10 تا برسن اون ویدیو هم براتون گذاشته میشه. بچه حتما لایک ساب یادتون نره یه کامنت بذارین که زودتر به 50 تا اینه برسیم. خب
خلاص خب اینطوری این شد فرم ما. تمام فرم ما تکمیله. ما کنم الان اینجا 5 شوگر داریم. ما گفتم فرم داریم اینجا شد داریم. خب ما چرا نمیدونم سریع جمع کنیم و حالا خواستیم تزیینش. من پیشنهاد میکنم از درای آیرونی استفاده کنین بچه. پیشنهاد کنم از درای آیرونی استفاده کنین تا قشنگ‌تر بشه فرمتون. حالا یک دکمه هم برداریم. خب ما ایناشو چی میکنیم این بچه؟ هر بلوکی خاصی میدونیم. چون من بهتون میگم با همون بلوکی که فرمتون دور فرمتون رو ساختیم با همون بلوک چی کنیم. اینطوری بچه فرم بعدی خیلی خوبه. یعنی فرم شوگیر بعدی خیلی بهتره. اینا خوبه باشه، اینا خیلی خوبه. میگه یعنی اون از این یه ذره بهتره. مثلا تو یه رو میتونی دقیقا 3-4 تا 64 تا شوگر گیر بیاریم. من روش کنم به این شکل در اومد. ما تورچ برمیداریم. اینجا الان اگه خواستین تورچ میتونیم بذاریم. میذاریم. حالا اینجا چی میکنیم؟ بلوک میذاریم. خب ما اینجا رو در میذاریم. من چطور پیشنهاد کنم در آهنی هم آیرونی استفاده کنید که قشنگ تر بشه فرم. اینجا اینطوریه. اینجا میتونیم چطورشو بکنیم مثلا برای تزیینی. من درش زیرش که در بزنم هم بلوک بزنم که قشنگ تر بشه. حتما اگر هر کسی کنید میساختی چیزی من این به علاوهش کنم حتما تو کامنت بهم بگید. این گزینش واسه من نیست. نگاه کنین گزینش واسه من نیست. میبینین گزینش واسه من نیست. اینجاش میتونی قشنگ بذارین خیلی قشنگ میشه. الان این بلوکی میزنه شما میتونید مثلا از بلوک بزنید، از چوب بزنید، از خیلی چیز دیگه. اینو داخلی فرم ما بچه میبینید. حالا میتونید طبقه دوم فرم هم بسازیم بچه. حالا ما اینجا یک کلید دکمه بزنیم. اینا شد فرم باشه. نگاه کنید چه قشنگ شد. و حالا اگه خواستیم فرم دومم بهتون یاد بدم ویدیوشو بزنم لایک و سابقتون نره. لایک رو به 10 تا برسیم تا نوع فرم دوم براتون بذارم. و این فرمم تکمیل شد. بخورین قشنگ تکمیل شد قشنگ. و حالا تا ویدیو بعدی خداحافظ. و یادتون نره لایک رو به 10 تا برسونید که ویدیو بعدی واسه فرم شوگیر بزنم که بیشتر از این شوگیر میده. و یادتون نره خداحافظ تا ویدیو بعدی.